درود به همه شما دوستان عزیز و محترم. امیدوارم هر جا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. فراد متقی هستم، خبرنگار مستقل آزاد که با یه ویژه برنامه خیلی باحال اومدم خدمتتون. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. این ویدیو همونطور که در کپشنش خوندید به یه مسئله خیلی عجیب و غریب قراره بپردازه. جو بایدن شلمغز چینی گفته من میخوام برای 2024 هم کاندید بشم. پیرامون همین حرف اتفاقات خیلی جالبی افتاده که ازتون دعوت میکنم حتما این ویدیو رو تا پایان بیننده باشید. ضمن که دوباره تقاضای دومم لطفا سابسکرایب کنید اگه سابسکرایب نکردید و اینکه ویدیو رو لایک بزنید تا به فارسی زبانه بیشتری در اینترنت پیشنهاد داده بشه. بریم مستقیم سراغ ویدیو بدون فوت وقت. Democrats left with some truly terrible options for 2024. President Biden has reportedly told Barack Obama that he intends to run for re-election. دموکرات‌ها با یه انتخابات خیلی داغونی موندن برای انتخابات 2024. رئیس جمهور بایدن اینجوری که گزارش شده مرتباً به اوباما داره سیخونک میزنه، میگه 2024 میخوام دوباره کاندید بشم. Despite his poll numbers being in the dumps and his presidency turning into a train wreck for the country. برخلاف اینکه تمام عددهای نظرسنجیش انقدر رفته پایین دیگه به زیر صفر رسیده و اینکه زیر صفر کنه داغون شده و اینکه گندایی که پشت هم داره سریالی به کشور میزنه. But his party may have no other choice. ولی ممکنه که حزبش واقعا دیگه هیچ چاره دیگه غیر از جو بایدن نداشته باشه. Have you seen the alternative? نگاه کردید دیدید که آلترناتیوا یا اون گزینه‌های جایگزین کیا هستن؟ You haven't been to the border. And I haven't been to Europe. شما تا حالا به مرز نرفتی. حالا قضیهش چیه؟ قضیهش اینه که از اون اول که بحران پیش اومد، همون فکر کنم 2 هفته 3 هفته بعد از این بودش که جو بایدن رئیس جمهور شد، جو بایدن کامالا هریس رو مسئول کرد که بره مرز جنوبی مرز رو بررسی کنه و حالا یه راهکاریه چه میدونم یه جوابی اونجا پیدا کنه که چیکار باید کرد. از اون موقع تا همین الان هم هنوز نرفته. بهش میگه شما تا حالا مرز نرفتیم، میگه که چیزی نیست، من اروپا هم نرفتن. این قبل از این بودش که قرار بفرستنش بره اروپا در کنفرانس مونیخ شرکت کنه. And I don't understand the point that you're making. یارو گزارش کرده تصمیم تایم پاره کرد، میگه آره نه میدونم منظورتون چیه. Talking about the significance of the passage of time. داریم در مورد شکوه گذر زمان صحبت میکنیم. Right? The significance of the passage of time. شکوه گذر زمان. So when you think about it, there is great significance to the passage of time. وقتی خوب بهش دقت میکنید یک شکوه زیبایی داره گذر زمان. And this one has got to sting. Oh. حالا این واقعا حالا یه فیلم دیگه هم هستش که جدیدن اومده بیرون که البته کلا از این گندا خیلی زیاد زده، یکی دوتا نبوده، ولی این یکی از گزینه هاشون اگه باشه که واقعا کلاشون پس معرکه است، به خاطر اینکه نه محبوبیت داره نه چیزی. برای همین خیلی جالبم داره. میگه که به حال این یه استیتمنت یا بیانیه‌ای داده. واشنگتن پست که یه جورایی زده نابود کرده کامالا هریس رو. یه لیستی داده برای کاندیداهای احتمالی صاحب شانس در انتخابات 2024 برای حزب دموکرات که تو اون لیسته کامالا هریس رو نابود کرده. اسمشو گذاشته بعد از پیتر بوتجاج که خود اون خیلی دیگه آبریزی دیگه معاون رئیس جمهور فعلی رو گذاشتن سوم. Okay, let's start with Joe Biden though. How can a man whose numbers are so low and so in the tank believe that he deserves another chance at running for president of the United States given the fact that he's told Barack Obama. میگه بریم سراغ جو بایدن. چجوری ممکنه کسی که اینقدر عددهای نظرسنجیش پایینه، اینقدر داغونه، اینقدر ضایع کار کرده، هنوز باور داشته باشه که لیاقت اینو داره تا شانس دوباره واسه ریاست جمهوری بهش بدن، با توجه به اینکه خودش این مطلب رو به باراک اوباما گفته که خودش برگشته گفته من قرار دوباره برای ریاست جمهوری کاندید بشم.
man who's got to read some of the stuff about him that he's, you know, cognitively weak and his aptitude ain't what it used to be. میگه فکر می‌کنم آدم باید یه خورده بخونه ببینه در موردش چی می‌نویسن، اینکه مشاعرشو حالا خیلی ضعیف شده، خیلی از دست داده و اینکه صلاحیت و شایستگیش مثل قبل نیست. I think anyone who actually does throw their hat in the ring to run for president has a confidence in themselves that من فکر میکنم هر کسی که اقدام میکنه یه جورایی خودشو مطرح میکنه که بخواد بره رئیس جمهور بشه، خودشو کاندید بکنه، همشون یه همچین اعتماد به نفسی رو دارن. I certainly don't have and it's unfathomable to me. هیچ کسی فکر نمیکنم بگه که آقا من جرأتشو ندارم یا لیاقتشو ندارم، برای من غیر قابل درکه. So there's that he does think and he's thought that he should be president for a long time. میگه خب اول موردش اینه، مورد بعد این که این خیلی وقت بوده، قاعدتا تو فکر این بوده که باید رئیس جمهور بشه. Decades. شاید برای دهه‌ها. Also, I think practically, either he or his people know that if he were to say he's not running at this point. میگه حالا به نوعی من فکر میکنم که چجوری بگم، بهش گفتن یا در مثلا دوروبریش بهش اشاره نکردن که آقا تو دیگه نباید برای رئیس جمهوری دوباره خودتو کاندید بکنی. That means they'll absolutely get nothing done. و اگه این اتفاق بیفته کاملا هیچ پشتبندی نداره، میدونی دیگه تموم میشه، بره خونه بشینه دیگه. I think that when they lose in the midterms, فکر می‌کنم اگه اونا در میان دوره ببازن that there will be a real reckoning and that you might all of a sudden see a decision about 2024 then. میگه اگر که میان ترم ببازن تازه میشنن یه حساب کتاب میکنن، اون موقع تصمیم اصلی رو میتونید ببینید که برای 2024 چه تصمیمی میگیرن که کیو معرفی کنن. I do wish I had been a fly on the wall when Kamala Harris heard this news. میگه آرزو میکنم کاش که من اون موقعی که کامالا هریس داشت این خبر رو میخوند یه مگس بودم رو دیوار میتونستم قیافش ببینم. Because I think she's been sitting there thinking, are you kidding me? I'm sitting here trying to warm this seat and میگه فکر میکنم با خودش میگفته که شوخی میکنیم، پس من نشستم اینجا فقط صندلی رو گرم نگه دارم. and I'm not going to be able to have a go at it. But also, قراره که هیچ شانسی نداشته باشم که مثلا رئیس جمهور بشم. let me tell you some of these senators who are up for re-election. بذارم بهتون بگم که سری از سناتورها که الان اعلام موجودیت کردن برای انتخابات مجدد در 2024 in 2024, the Democrats who would be on the ballot with Biden. اون دموکراتایی که با بایدن هم مسیر و هم نظر هستن. That would be John Tester of Montana. جان تستر از مونتانا. Joe Manchin. جو مانچین. Of West Virginia. Sherrod Brown. از ویرجینیا غربی. Of Ohio. Bob Casey, Pennsylvania. شرد براون از اوهایو. باب کیسی پنسیلوانیا. Jackie Rosen in Nevada. جکی روزن از نوادا. Debbie Stabenow, Michigan. دبی استفنان از میشیگان. And they would probably lose all of those seats. میگه احتمالاً این آدمایی که گفتم همشون صندلی خودشون رو تا موقع ببازن، یعنی تو انتخابات از دست بدن دیگه، نباشن اونجا. So there's a practicality that's happening there. The last thing I would say خب بس یه اتفاق عملی هم داره اونجا میفته. is there's something happening where this leak came from an Obama camp. یه اتفاق دیگه هم هستش که این خبر از کمپین اوباما به بیرون درس پیدا کرده. Okay, so Obama was apparently told this by Biden. Obama's probably told a couple of people. Those people احتمالاً بایدن به اوباما گفته، اوباما به چند نفر آدم گفته، اون آدما go out and don't give their names to the press, but they leak this out. اون آدما میرن بیرون سراغ مطبوعات، اسمشون رو نمیگن ولی این خبر رو به بیرون درز میدن. And I think it's because the Obama people don't want Biden to run again and they're میگه فکر می‌کنم علتش اینه که آدمای اوباما نمیخوان که بایدن دوباره کاندید بشه برای ریاست جمهوری. trying to get it out there now so that it's out there in the water. برای همین سعی کردن خبر رو ببرن بیرون، الان دیگه خبر کاملا پخش شده. Do you think that the Obama people want Kamala to run? میگه فکر میکنی آدمای اوباما دوست دارن که کامالا بیاد و رئیس جمهور بشه؟ Geraldo? از هرالدو میپرسه. I don't know. You know, people that live in that political world are different than me. I just میگه نمیدونم، آدمایی که تو دنیای سیاسی زندگی میکنن با من یه متفاوتن. think that if not Biden, I don't know who could run
against Trump. Well, that میگه اگر که اون آدم بایدن نباشه چقدر پرروه. من موندم که اون آدم کی میتونه باشه که بتونه جلوی ترامپ در بیاد، خودی نشون بده. I think Biden is the only one who could beat Trump. هنوزم میگه من فکر میکنم که بایدن تنها کسی که میتونه ترامپ رو شکست بده. And I also think that the cognitive decline is exaggerated. میگه هنوزم فکر میکنم که این بحث مشاعر بایدن خیلی مبالغه شده، زیاده روی شده در اون. By ideological news coverage. با پوشش خبری که بر اساس ایدئولوژی خاصی هدایت میشه. And I also think that we exaggerate how badly Biden is doing compared to Trump. و فکر میکنم ما هم داریم مبالغه میکنیم در مورد اینکه چقدر بایدن داره بد عمل میکنه به عنوان رئیس جمهور در مقایسه با ترامپ. من نمیدونم این کدوم قبرستونی زندگی کرده که فکر میکنه بایدن بهتر از ترامپ بوده. یعنی At the same point in his presidency, according to 538, Biden is slightly ahead of Trump at this point of his. میگه توی همین نقطه زمانی، یعنی بعد از یک سال گذشته از ریاست جمهوری، بایدن بهتر از ترامپ عمل کرده بر اساس نظرسنجی 538 رو چی هست نمیدونم. all right. Let me ask you then about Hispanic voters who were disillusioned and disenchanted with Joe Biden. میگه بذار ازت در مورد رای دهنده های اسپانیایی بپرسم که به خاطر جو بایدن سرخورده و سرافکنده شدن. Just 26% according to Quinnipiac polls support Biden. فقط 26% از اونها هستند که طبق نظرسنجی کوینیپیاک بایدن رو تایید میکنن. It is devastating. آره خیلی اوضاع ناجوریه. I mentioned today in the last week. I من امروز گفتم، هفته قبلم اعلام کردم. think that in my opinion Hispanics are more interested in inflation and the economy than. به نظر من اسپانیایی‌ها خیلی بیشتر نگران اقتصاد و تورم هستن. And they are issues like, you know, the raging fire over immigration. نه مثلا درگیر اون بحث خشمی که مردم سر مرزهای جنوبی و بحث مهاجرت دارن. That's less relevant to most Hispanic families. اون مسائل با بیشتر حالا شهروندای اسپانیایی با اونا خیلی مربوط نمیشه، براشون مهم نیست. I think they don't like Biden because he's into bed with the progressives and. من فکر می‌کنم با بایدن بدن، مثلا که پیشرفت کارش خیلی بد بوده. Most Hispanics, many of them are conservative. و بیشتر اسپانیایی‌ها یا میتونم بگم اکثرشون محافظه‌کار یا ریپابلیکن یا جمهوری خواهن. But you're saying they're more concerned about food and inflation and not the border? میگه منظورت اینه که بیشتر نگران غذا و چه میدونم تورم و اینا هستن تا که نگران مرزا باشن. Concerned about the border too. میگه فکر می‌کنم اون اتفاقا درگیر نگران بحث مرزها هم هستن. The Hispanics, many of them are very concerned about the illegal immigration. But میگه اسپانیا خیلیاشون بسیار نگران ورود غیرقانونی مهاجرا هستن. you know what? I want to go to you, Greg. I want to talk about Kamala Harris. میگه میخوام با تو صحبت کنم گرگ، میخوام در مورد کامالا هریس صحبت کنم. گرگ هم که فیلم خدایی. And I want to ask you to listen to this. It costs more money at the pump. She said this at a DNC meeting last night or the night before. شب قبلیش که میشه شب قبلی توی کنفرانسی صحبت کرده بوده کامالا هریس و برگشته و گفته ما تو کنفرانس DNC که همون دموکراتیک نشنال کامیشن یا کمیته ملی حزب دموکرات هستی صحبت کرده، گفته باید پول بیشتری پامپ بکنیم، یعنی لایه‌های سنگین‌تری بدیم، پول بیشتری بگیریم، هزینه کنیم. Yeah, it costs more money at the pump and we have to deal with that. We need پول بیشتری نیاز داریم و باید با این مسئله کنار بیایم. to acknowledge but also need to keep with our program around making it easier to get by day, which means again going back to child care. میگه و اینکه مهمه که برنامه‌مون رو ادامه بدیم برای اینکه مسیر رو راحت‌تر کنیم هر روز. منظورم اینه که برگردیم به عقب و سعی کنیم بحث بیمه کودکان رو دوباره پیگیری کنیم. She just said that in the last 24-48 hours. این دقیقاً تو 24 ساعت و 48 ساعت گذشته همینا رو گفته. Is this generation's Hemingway? میگه این جنریشن مثل همینگوی میمونن. I don't see how you can. That made total sense to me. Everything she just said. میگه همه این چیزایی که گفته کاملا در من منطقی به نظر میاد. You know what causes inflation?
میدونید چی باعث تورم میشه؟ Rising prices. گرون شدن قیمت ها. You know, she also, you know what she did? میدونید چیکار کرده؟ She went to Hollywood, you know اون رفته بوده به هالیوود. that? She went to Hollywood. Yes. The reason why she went to Hollywood میدونست واقعا رفته بوده هالیوود؟ جاج میگه بله، بعد میگه که دلیل اصلی که رفته بود به هالیوود is because she needed to find a group that is even more unpopular than her. چون تو هالیوود دنبال یه گروه میگشته که از خودش محبوبیت کمتری داشته باشن. To do that so she appears a little bit more competent. That's why I hang around Dana and you, Judge. میگه برای اینکه اون موقع خودش یه مقدار همچین با کفایت‌تر به نظر برسه. میگه من وقتی با دانا یا با جاج میگردم I appear taller من قد بلندتر به نظر میرسم. to some people because you people are برای بعضی از آدم‌ها قد بلندتر به نظر میرسم واسه اینکه شما دو نفر tiny people. But that's آدمای کوچولو موچولویی هستید. what she did. She went to Hollywood because she needed to be around people that are just worse than she is, and then she kind of looks okay. رفته هالیوود با آدمایی بگرده که از اون خیلی بدتر به نظر میرسن، برای همین اون همچین یه مقدار اوکی تر به نظر برسه. Joe told Obama he was running in 2024. جو به اوباما گفته که قرار 2024 دوباره خوش کاندید کنه. He also told him he was Batman, همچنین به اوباما گفته بوده که من بتمنم، that he could lift a car over his head, که میتونه یه ماشین رو بالا سرش نگه داره and that he could hold his breath underwater for 3 days. و اینکه میتونه نفسش زیر آب برای 3 روز حبس کنه. But if he ran, you got to think about this. I think that Geraldo's right in part about the exaggeration of some of the cognitive declines. However, میگه اما اگه قراره که شما برای ریاست جمهوری اقدام کنید، بعد میگه من با هرالدو موافقم با بخشی از اون صحبتایی که داشتش مینوشته در مورد مبالغه کردنه که در رابطه با مشاعر بایدن انجام شده، اگرچه it's there, هستش، یعنی این چیزایی که گفته سنداش موجوده. and in 2 years it's really going to be there. He's like میگه تو این 2 سال آینده قطعا بازم اضافه خواهد شد. a roll of toilet paper. میگه ولی فکر میکنم بایدن مثل این رول دستمال توالت میمونه. Every day you can see it getting less and less. هر روز که از این دستمال توالت میکشی هر روز میبینی داره کمتر و کمتر میشه. There. He's the toilet paper roll of presidents. میگه این دستمال توالت رئیس جمهوره، یعنی این دستمال توالت رو فرض کنید رئیس جمهور الان ایالات متحده است، هر روز داره ازش کشیده میشه و هر روز داره کمتر میشه، یعنی کم مونده یارو تجزیه‌ش بمیره دیگه. Yes. Okay. Yeah. All right. You know, but there's one thing I do want to add to that. When she defaulted to childcare. میگم میخوام بهش اضافه کنم چرا این انقدر پیش‌فرضشو گذاشتن رو بیمه کودکان. I said to myself, I am so sick and tired of hearing about childcare. We need to take care of childcare. میگه با خودم فکر می‌کنم واقعا دیگه خسته شدیم انقدر از بیمه کودکان شنیدیم. So I looked up the numbers and رفتم به عددا نگاه کردم، به آمار. Sean, you might relate to this. میگه شان ممکنه این مسئله مربوط به تو باشه. There are 330 million people in the United States. 330 میلیون نفر آدم تو ایالات متحده دارن زندگی میکنن. There are 46 million parents who have children under the age of 12. 46 میلیون نفر آدم هستن که بچه زیر 12 سال دارن. So they keep saying childcare is the most important thing. اونا یه جوری صحبت میکنن که مهمترین چیز آمریکا الان بیمه کودکانه. But out of 330 million, 46 million have kids under the age of 12. ولی از 330 میلیون نفر فقط 46 میلیون نفرن که بچه زیر 12 سال دارن. I'm sure a lot of them don't need the additional childcare. میگم مطمئنم که خیلی از اونا بیمه کودک اضافی لازم ندارن. But why do they keep defaulting to that? چرا همش گیر دادن دارن همینو میرن؟ It's a switcheroo, right? Don't look at inflation. And if your prices are going up at the gas pump, if your prices are going up at the grocery store, we're going to help you with childcare. میگه یه حواس پرتیه دیگه، به جای اینکه به تورم نگاه کنین، به جای اینکه میرید خرید ببینید چقدر قیمتا گرون شده، همه نو شده. آره ولی ما بهش داریم بهتون بیمه کودک میدیم. Answer they can have to the problems that people face. این تنها جوابیه که دارن برای مشکلاتی که مردم الان دارن باهاش روبرو میشن. I got to tell you what, I disagree with Geraldo in the sense that من با هرالدو و اون منطقی که گفتش مخالفم.
Donald Trump is hoping that Joe Biden runs again. That is the best matchup ever, number one. Number two, with it. میگه اولا که پرزیدنت ترامپ آرزوش از خداشه که جو بایدن بیاد یه دوره دیگه خودش کاندید بکنه، اونجوری همه چیز با هم جور در میاد. مورد دوم، Hispanics, they do care about inflation, but they also care about the CRT and the transgenderism that's being taught to their kids. میگه که اسپانیایی‌ها در مورد تورم و اینا خیلی براشون مهمه، ولی همچنین براشون مهمه که دارن تو مدارس به بچه‌هاشون در مورد حالا بحث جنسیت و طرح جنسیتی اینا چی یاد میدن. بعد خود ارالدو میگه آره اینو موافقم. That does not fit their values, and so این با ارزش‌های اونا نمیخونه. اونا اکثرا مذهبی هستن. حالا البته مذهب تو این مورد خاص مذهب و عقل و اینا همه چی یکسو میگه دیگه. به قول تاکر کارسون میگه جنسیت چیزی که از آزمایش خون دکتر میتونه بگه. I do think Joe Biden has worked a lifetime to be president. میگم فکر میکنم جو بایدن یک عمر تلاش کرده تا بتونه در نهایت بشه رئیس جمهور ایالات متحده. He's there. He is not going to leave. The only way he leaves is when the liberal media decides that he has to go. میگه که بعید میدونم جو بایدن خودش به خودی خود بذاره بره. تنها زمانی این امکان میفته بذاره بره که رسانه‌های لیبرال تصمیم بگیرن که اونو باید ردش کنن بره. If they turn on him and start telling the truth about موقع که بر علیهش بشن و شروع کنن حقایق رو گفتن who he is, the liberal media و بگن که آقا واقعا جو بایدن کیه، will decide if he's in or out. اون موقع جو بایدن میتونه تصمیم بگیره که بمونه یا بره. And who knows what happens? His poll numbers are very low right now. But listen, میگه واقعا کی میتونه الان در موردش حرف بزنه؟ درست عددهای حالا مقبولیتش نظرسنجی بسیار بسیار پایینه. 2.5 years is an eternity in politics. میگه 2.5 سال زمان بسیار طولانیه در سیاست. A lot of things can change. خیلی چیزا ممکنه عوض بشه تو این 2.5 سال. اصلا من فکر نمی‌کنم این نخایی که بایدن بستن اینجوری حرکتش میدن 2.5 سال بمونه پوسیده نشه. In that time frame, and I think it's too early to count him out. میگه الان به نظر من 2 سال خیلی زمان زیاده، خیلی الان زوده که ما بخوایم اونو در نظر بگیریم که آقا حذف شده میمونه یا میره یا چه اتفاقی میفته. ممنونم از اینکه بیننده این ویدیو بودید. ازتون خواهش میکنم که اگر لطف کنید لایک بزنید، ویدیو رو در فضای مجازی با دوستاتون به اشتراک بگذارید و اینکه سابسکرایب کنید تا در ویدیوهای دیگه هم برای شما پیام بیاد و بتونید طبق نوتیفیکیشن بیاین و ویدیو رو از نزدیک ببینید. هر جا هستید خوب و خوش و سلامت باشید و خدا نگهدار.